اطلاعات.net نامه آیت الله پسندیده برادر خمینی به او. پسندیده از خمینی بزرگتره. ظاهرا سال 74 فوت کرد. ایشان آدمی بود که زیاد آلوده نشد به کارهای آقای خمینی و ایشان حق پدری داشت بر آقای خمینی، چون آقای خمینی را ایشان بزرگ کرده بود، چون پدر اینها در بچگی مرده بود. خمینی دیگر در بچگی یتیم شده بود و استادش هم بود. نامه هم استاد و هم برادر بزرگ که او را از کوچکی بزرگ کرده، تربیت کرده. این همه خون دل ریخته شد، این همه جنایات وقوع پیدا کرد که از ذکر آن به خود می لرزم که مبادا قطره از این خونها به سبب اخوت من و شما دامن مرا بگیرد. الله اکبر. این آقای خمینی برادر بزرگش میگه اینقدر خون ریختی تو، من میترسم روز قیامت به خاطر که برادر تو هستم این خونها به دامن مرا بگیرد، من جوابگوی این خونهایی که تو ریختی باشم. فقط برای این که شما به جای گوش سپردن به آنها که هم به اسلام و هم به ایران علاقمند بودن، گوش به شیاطین دادید.